خب بگو ببینم چه خبر، تو چایی تو بخور من کمی حرف بزنم. ببین اگه راستشو بخوای نبودی دلم تنگ شده بود یه ذرم، ولی وقتی رفتی و دیدم فازت خوبه فهمیدم حسه به من حس کاذب بوده. خب چرا زنگ بزنم اوایت کنم وقتی میبینم حالت خوبه، ولی خدایی از زندگی چی میخواستی؟ سخت بود پای چیزایی که میگی وایسی. منی که یه شهر ازم آسی بود شدم همونی که تو میخواستی، ولی ندارم الان دیگه حسی. شاید بگی الکی میگه و شده هرسی، ولی من همون موقع حسم پرید که جواب دوست دارم و گفتی مرسی. چی شد رفتی فکر کردی که این منم؟ چی شد اومدی زده بودی که غیر منم؟ حالا فهمیدی صدشون هم بذارن نمیشن، هیچ کدومشون صفر منم. این آدم همون شب اول از همه برید، الان اومدی که چی منو مسخره کنی؟ میگی همه چی رو درست میکنی، میتونی این سیگاری که سوخته رو مثل اولش کنی؟ نه نمیتونی، پس منو تو ما نمیشه. قشنگی داستان به همین سادگیشه که تو میری همه درای پشت سر تو میبندی برمیگردی، ولی درا دیگه وا نمیشه. الان چشات داره میباره که چی خودت خواستی بری یه خاطره بشی. ازم فندک میخوای؟ اصلا کی بهت اجازه داده سیگاری بشی؟